الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون بهترین اوقات رو آرزو میکنم. امروز هم دارم در مورد خطای دیگری از خطاهای رایجی که در انجام حج اتفاق میافتد رو به شما یادآوری کنم. و یکی از این خطاهای رایجی که وجود داره بعضیا اینه که در وقوف عرفهشون مشکل دارن، یعنی در داخل صحرای عرفه نمی ایستند. بعضیا میان در اون کنار می ایستند، فکر میکنن داخل حدود عرفات شدن. حدود عرفات از مسجد نمیره شروع میشه و تا جایی که اونجا خط گذاشتن نوشتن انتهای عرفات، ابتدای شروع عرفات، همه اینا رو نوشتن. دقت کنید در اونجا و سعی کنید در مرز اون واقع نشید، در جایی که امکان داره که بیاید بیرون برید داخل، بلکه یک جایی که واقعا در حدود عرفات هستید. بعضی به خاطر اینکه حالا البته امروز کاروان ها هستن، ولی عده‌ای خب خودشون میرن، همین اوایل ابتداش میسن که زود برگردن زود بیان. این کار غلطیه و خطایی است که حجتون رو باطل میکنه. اگه در محدوده سرزمین عرفات نباشید حجتون باطله و قابل جبران هم نیست. و اعتقاد دیگری که وجود داره اینه که بیرون اومدن از عرفات قبل از غروب آفتاب نباید از سرزمین عرفات خارج بشید. خارج شدن از اونجا حتما حجتون رو باطل میکنه. پیامبر اکرم علیه السلام چیکار کرد؟ مکث فیها الی ان ذهبت الصفرة بعد غیاب الشمس. پیامبر سنتش اینه، میگه اونجا توی عرفات ایستادن تا زمانی که آفتاب غروب کرد. بعد غروب آفتاب هم مقداری زردی در آسمان هست، روشنی در آسمان هست. پیامبر باز هم بیرون نرفتن از عرفات تا زمانی که اون روشنایی هم پنهان شد. اون اصفرار و زردی هم که از طرف غروب مشاهده اونم پنهان شد و ثابت شد دیگه شب بعد از اون بود که پیامبر اکرم علیه السلام سرزمین عرفات رو ترک کردن و این روایت رو امام مسلم هم ذکر کرده. همچنین به مزدلفه، همچنین مبیت مزدلفه هم باز همینطور بود. پیامبر مکث میکرد، مینشستن اونجا تا کامل وقت کاملش رو مینشستن. بعد فرمود خذوا عنی مناسککم، مناسک حجتون رو از من یاد بگیرید، اونی که من انجام میدم اون رو انجام بدید. و خطای دیگری که شاید رایج هست و بعضیا نمیدونن از سر نادانی انجام میدن اینه که روزه گرفتن روز عرفه برای کسی که در حج در عرفات. روز عرفه سنت روزه گرفتن ولی نه برای حجاج. پیامبر اکرم علیه السلام روز عرفه رو روزه نگرفتن، در حج بودن نگرفتن. حدیثی که میمونه روایت کرده میگه ان الناس شکوا فی صیام النبی یوم عرفه. مردم شک کردن که آیا روز عرفه پیامبر روزه گرفتند یا نه. فارسلت الیه بحلاب و هو واقف فی الموقف. میگه من کسی رو فرستادم در موقف، یعنی یک خوراکی رو درست کردن و برای پیامبر فرستادن در حالی که پیامبر در عرفات بودن، ایستاده بودن در عرفات. میگه من یک غذایی رو تهیه کردم و فرستادم برای پیامبر اکرم علیه السلام. فشرب منه و الناس ینظرون. پیامبر از اون خلاصه علایه شربت درست کردن، حلاب که میگه ظاهرا از شیر درست میشه، خوراکیه که یعنی نوشیدنیه. پیامبر میگه از اون نوشیدند و مردم داشتن نگاه میکردن، یعنی از پیامبر دیدن که پیامبر روزی که خودشون در حج هستن روز عرفه رو روزه نگرفتند و این متفق علیه هست و ثابت هست. اما برای کسی که حج نرفته غیر از حجاج، بله برای اونها سنته که روز عرفه رو روزه بگیرن، اما برای حجاج سنت نیست. برای حجاج روزه نگیرند بهتر است. و اما یکی دیگه از اشتباهات رو من قبلا هم تذکر دادم، اینه که سنگ ریزه برداشتن در مزدلفه هست. نمیخواد هر جا که سنگ اگه نداشتید اونجا اشکال نداره بردارید، هر جا که پیدا کردید اشکالی نداره. حتی از اون سنگ ریزه که دیگران استفاده کردن استفاده کنید، مشکل خاصی نداره. اون سنگه که باطل نمیشه. فکر کنید این یه بار زده افتاده بیرون پس در نتیجه باطل شده.
نه هیچ باطل نه، سنگه. این سنگ رو هر جا برداری میتونی بزنی و هیچ اشکال و ایرادی درش نیست. این گونه نیست که فکر کنی که این سنگایی که زده شده به جمرات دیگه شما نمیتونید استفاده کنید، بلکه میتونید استفاده کنید و هیچ ممنوعیتی درش وجود نداره. دیگر خطاهای رایجی که وجود داره بحث وقتی که شما تموم کردید طواف وداع واجبه، باید حتما طواف وداع رو هم بکنید. میایید طواف وداع رو انجام، بعضی فکر میکنن که دیگه طواف وداع نمیخواد، بلکه طواف وداع رو باید انجام بدید، بعد میتونید دیگه مکه رو ترک کنید و برید به سرزمین خودتون. حالا میام سراغ کارهایی که در مدینه اتفاق میفته. یکی چیزایی که در مدینه وجود داره اینه که مردم میرن طواف کردن یا تبرک کردن به قبر پیامبر علیه السلام. ببینید قبر پیامبر علیه السلام، تبرک کردن به قبر پیامبر شرعاً جایز نیست. نه قبر پیامبر، هیچ قبر دیگه ای تبرک نباید بکنید. کلمه تبرک معنیش چیه؟ یعنی شما طلب برکت میکنید از دیگران. برکت چیه؟ یعنی زیادی و فراوانی و رزق و روزی و سلامتی و هر چی که خودتون تصور میکنید. پس شرعاً جایز نیست که تبرک بکنید. زیارت مسجد پیامبر علیه السلام سنته. وقتی که به مسجد پیامبر میرید، خب قطعاً قبر پیامبر اونجا، سلام کردن به پیامبر و ابوبکر و عمر و درود و صلوات فرستادن بر پیامبر در اونجا جایز هست و درسته. السلام علیک یا رسول الله و هر سلام دیگری. این به اون معنی نیست که پیامبر الان جواب شما رو میده، بلکه سلام ها و درودهای ما به پیامبر اکرم علیه السلام خداوند اون رو به پیامبرمون میرسونه و بر پیامبر درودهای ما عرضه میشه، میرسونه. و از همه مهمتر اینه که ما محبت خودمون رو، علاقه و محبتمون رو برای خودمون در پیشگاه خداوند اظهار میکنیم که داریم دعا میکنیم و از خداوند وقتی که درود بر پیامبر میفرستیم اعلان میکنیم، میگیم خدای پیامبر رو دوست داریم و این برای خودمون هست. در درجه یادآوری کنیم و محبت پیامبر رو بیشتر کنیم، ولی محبت به پیامبر از سنتش باید انجام بدید. اون کسی که بیشتر پیرو پیامبره بیشتر پیامبر رو دوست داره، ولی اون کسی که فقط شعار میده و بیشتر بدعت انجام میده، خلاف سنت پیامبر رو میکنه، قطعا پیامبر رو دوست نداره. اگر چه شعارش هم بده، اگر چه شعر و سرود هم بسازه در مدح پیامبر، ولی وقتی که از سنتش پیروی نمیکنه چه دوست داشتنی. ما همه میدونیم شما وقتی کسی رو دوست داری آیا حرفاشو قبول میکنی؟ قطعا. نه تنها حرفاش، انسان وقتی یکی رو بیشتر دوست داره همیشه سعی میکنه رضایتش رو جلب کنه، سعی میکنه دستوراتش رو انجام بده، سعی میکنه که اون چیزی که اون رو خوشحال میکنه انجام بده. چه چیزی پیامبر اکرم رو علیه السلام خوشحال میکنه؟ اون چیزی که پیامبر رو خوشحال میکنه انجام دادن سنت های پیامبر، پایبند بودن به دین اسلام، نشر توحید و یکتاپرستی است. چیزی که عمر گرانبهای پیامبر اکرم علیه السلام و صحابه و یارانش در این راه صرف شد، در راه نشر توحید. اون کسی که در راه نشر توحید قدم برمی‌دارد اون پیامبر رو دوست داره. اون کسی که بدعت رو دور میکنه از پیامبر رو دوست داره، چون میخواد اون چیزی که واقعا پیامبر گفته رو انجام بده، نه اینکه خودش یه چیزی رو بسازه. بله، ساختن شعر و سرود و انجام دادن بعضی از حرفا و شعارها راحته، اما پایبندی به سنت پیامبر، نشر توحید و اینکه یکتاپرستی رو به مردم یاد بدی، اینه که مهمه، اما برای بعضی سخته. پس نشانه محبت تابعیته. خداوند در قرآن کریم هم فرمود قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله. فرمود اگر شما خدا رو دوست دارید از من پیروی کنید، در نتیجه خدام شما رو دوست داره. نفرمود چون اگر منو دوست دارید بیاد منو زیارت کنید یا طواف کنید، فرمود منو تبعیت کنید، پیروی کنید. و این به عقل هم ثابته. همه ما میدونیم که نشانه محبت پیروی کردنه. نشانه محبت این هست که هر چی که ایشون رو خوشحال میکنه انجام بدی. شما خودتون در خانوادهتون، در میانتون، هر کسی دیگری رو دوست داره همیشه سعی میکنه اونجوری رفتار کنه که طرف مقابل خوشحال بشه، راضی باشه.
پیامبر از چه چیز ما راضی میشه؟ از اینکه پیروش باشیم، نه اینکه خودمون یه بدعتی رو، یه چیزی رو اضافه کنیم و اسمش رو بذاریم دیانت. پس تبرک کردن به قبر پیامبر غلطه. دعا کردن از پیامبر و خواستن و یعنی اینکه از خود پیامبر بخوای بگی از پیامبر بخوای که برات بچه بده، رزق و روزی بده، سلامتی بده، نه این گونه نیست. شما بر پیامبر درود بفرست، سلام بفرست، سنتاشو انجام بده، بعد دعا کن خداوندا اینا رو بهم بده، هر چی که دوست داری از خدا بخوا. عرض کردم تبرک کردن حرامه. دوما طواف کردن به دور قبر پیامبر گرچه ممکن هم نیست مگه کسی کل مسجد رو دور بزنه، باز هم حرامه، چون طواف فقط خانه خدا رو باید طواف کنی. هیچ قبری، هیچ جایی، هیچ مسجدی شرعاً جایز نیست طوافش کنید. فقط یک طواف وجود داره، اون طواف خانه خدا هست. موضوع بعدی موضوع قبرهایی که قبرستان بقیع هست یا شهدای بدر هست یا شهدای رجیع هست. هر کدوم از اینها اولا قبرستان بقیع رو که میرید برای مرده ها دعا کنید، کسایی که اونجا فوت کردن. پیامبر این کارو میکرده، پیامبر همیشه میرفت اونجا و برای اهل قبور دعا میکرده. السلام علیکم اهل الدیار من المسلمین والمؤمنین و یغفر الله لنا ولکم و انا ان شاء الله بكم اللاحقون. پیامبر این رو میفرمودند، این سنت پیامبر بود. ولی اینکه بخواید از خاک اونجا بردارید برید سر قبرها رو روزه بخونید، سر قبرها نمیدونم از قبرها توسل بجوید، اینها شرعاً حرام و جایز نیست. جاهای دیگری غیر از بقیع که در مدینه وجود داره، شهدای احد، شهدای رجیع و بقیه اماکن دیگر رو، اینها جزو عبادات نیست. به نیت تعبد نباید برید. نباید فکر کنید که باید حتما جزو حج شما هست این هست که برید شهدای احد رو ببینید، جزو حج شما هست که برید مثلا شهدای رجیع رو ببینید. نه، جزو حج نیست. اینها هیچ کدومش جزو حج نیست، ربطی هم به حج نداره، بلکه حج شما همونی که در مکه انجام دادید. بقیه اشیاء دیگه که میای تو مدینه، تنها چیزی که مهمه زیارت مسجد پیامبر و نماز خوندن در مسجد پیامبر هست که بسیار مهم و اجر بسیار فراوان داره. و اما در بقیه چیزهای دیگه اگه به قصد کسب معلومات، دیدن تاریخ، دیدن معلومات کسب کردن باشه، برید ببینید احد چطوری بوده، شهدا اونجا چطوری جنگیدن، بدر چطوری بوده اگه نزدیک، شهدای رجیع جریانشون چی بوده، چطوری. نه اینکه فکر کنید باید برید اونا رو ببینید ثواب دارید و عبادت هست. نه جزو عباداته، نه ثواب خاصی بر اون مترتب میشه، بلکه باید درباره اونها بدونید خوبه، براشون هم دعا کنید خوبه. اما ندیدم هیچ چیزی از شما کم نمیشه، هیچ چیزی رو از حج از دست ندادید، ثواب خاصی هم نداره، بلکه فقط جهت کسب معلومات هست. بقیه آثار دیگه هم که در مدینه هست تفاوت نمیکنه. همه آثار دیگه، مساجدی که اونجا هست، مواقفی که پیامبر بوده یا صحابه بودن، جاهایی که زندگی میکردن، همه اینها فقط جهت اطلاعات و معلومات داشته باشید خوبه، اما جزوی از اعمال حج نیست، ثوابی هم برش مترتب نمیشه. دیدن اونجا مثل دیدن هر آثار دیگری از تاریخ گذشته میتونه برای شما مفید باشه و معلومات بهتون بده در مورد صحابه و یاران پیامبر. اما اینکه خودتون شما چیزی رو زیاد کنید، نه، چنین چیزی وجود نداره و نباید این کارو بکنید. و اما یکی دیگه از قضایایی که خیلی مهم هست و باید بهش توجه کنید، بحث مشغول شدن به ذکر و عبادت. بعضیا به خاطر زیاد مشغول شدن به کارهای دیگه این فضائل رو از دست میدید. میدونید شما یک نماز در خانه در مسجد پیامبر علیه السلام 10,000 حسنه داره. 10,000 حسنه گیرتون میاد. این رو از دست ندید. بعضیا مثلا میشینن همونطوری توی هتلشون نماز میخونن در حالی که چند قدمیشون هست کعبه، مسجد پیامبر، یا در وقتی که در کعبه هستند، در مکه هستند. همچنین شما 100,000 برابر اجر داره یک نماز در مسجد الحرام خوندن یا در حرم خوندن. بعضیا شوق این رو ندارن، همون جایی که هستن دارن میخونن. حالا برای کسایی که
عذری دارن مشکلی نیست، اما برای کسی که عذری نداره فرصت بیشتر از این نمیشه. یک بار مثلا شما امکان داره موفق بشید برید به حج، چرا این یک بار رو صرف عبادات، طاعات، ذکر و نیاز، دعاهاتون در اون خانه مبارک نکنید؟ و اما موضوع دیگری، این بخشی از قضیه. بخش دیگری این که بعضیام از طرف دیگه شدید زیاد میگیرن. بعضی میگن شما میرید حج نباید هیچ کار دیگه بکنید. نه، خدا جایز دونسته که وابتغوا من فضل الله، اجازه دارید که در حج هم که میرید میتونید خرید کنید، میتونید چیزایی که لازم دارید رو بخرید یا هدیه برای دیگران بخرید، ولی زیاده روی کردن در این و خودتون رو مشغول کنید به این موضوع کار بسیار نادرست و ناصوابی است که خودتون رو مشغول به این گونه قضایا میکنید و بخواید چنین قضایی رو انجام بدید. در بعضی از جاها لازم میبینم تذکری رو بدم به کسانی که هموطنان ما هستند. اینها میگردن به دنبال بعضی از چیزها، مثلا خونه حضرت خدیجه رو پیدا کردن، قبر حضرت خدیجه رو در مکه پیدا کردن، قبر فلان رو پیدا کردن. اینها ببینید، حج برای قبر پرستی نیست. حج برای این نیست که شما بیایید یه جایی مشغول قبر پرستی باشید و قبر رو بپرستید، و بلکه حج برای ذکر خدا و توحید و یکتاپرستی است. این که عرض کردم برای اینکه بدونید که یک کسی آثار اونجا رو بدونید اشکال نداره، ولی اینکه بخواید برید به خاطر تعبد برید به مسجد فلان و به خونه این یکی شخص و قبر اون یکی شخص شرعاً جایز نیست، بلکه این شخص ها همه بندگان خدا بودن، براشون دعا کنیم و نیازی به این نیست که ما شد الرحال کنیم، بار سفر ببندیم، وقت اختصاص بدیم برای رفتن به قبر این یکی صحابی یا اون یکی صحابی. همه اونها برای ما عزیزن، برای ما محترمن، براشون دعا کنیم، درجات عالی بخوایم از خداوند، دوستشون داشته باشیم، ولی حج چیزی دیگریه. همه اینها رو باید از هم جدا کنیم. تعبد کردن به زیارت قبرها شرعاً جایز نیست، مگه اینکه در حد شرعی که پیامبر انجام داده و اون هم قبرستان بقیع بوده، عموما این کارو میکردن، نه اینکه خاص کنن قبر شخصی رو. میرفتن قبرستان بقیع ولی نظاره‌گر قبر یک نفر نبودن، همه قبرها، همه کسانی که اونجا بودن، و پیامبر فرمود این برای عبرت گرفتن خود ما هست و دعا کردن برای اونها. به انتهای برنامه امروز هم رسیدم. تا برنامه دیگر و موضوعی دیگر همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.